میگن مادر شوهرم میگه زنی خوبه که خودش شوهرشو داماد کنه. میفهمم. یعنی بره برای شوهر خانم دوم بگیره. من نمیدونم تو فرهنگ ما ایرانی ها خب خیلی کمتر اینجور شده. مثلا نداریم همچین چیزی. مثلا سلام علیکم، سلام علیکم، شوهرمو آوردم زن بگیریم. این شوهرمه یه زن می‌خواستم، اگه زحمتی نیست مادام براش مادری کنم. خب نمیشه که، این خیلی خود خنده داره. برای ماها نیست. ما تعجب کردیم هممون. میریم عروسی شوهرم. همسر اول یک چیز دیگه. اونایی که آقا اصلا اول دوم نکنین. یعنی من نمیگم که اصلا همسر من که تو فرهنگ ما ایرانی ها اصلا یه چیزی بگم. حالا استاد معتضد خواهند گفت شما رو گذارین. نه من چیزی بگم همینجوری طرح زوج و فرد. طرح زوج و فرد. من با فرهنگ های دیگه کار ندارم. فرهنگ ایرانی حتی قبل از اسلام شاید چند هزار سال تک همسری بوده. قطعی این قضیه. هر کی میخواد در مورد اینجور تعدد اینجور چیزا باشه نگران کننده است. ما ایرانی ها هنوزم که هنوزه و از ما قبل خیلی از موضوعاتی که برای بعضی شده تاریخ تا همین الان ان شاء الله بعدش هم تک همسری خواهیم بود. چرا؟ چون تک همسری تو فرهنگ ما نظام خانواده رو منسجم کرده و برای همینه که هوو داشتن و اینجور مباحث اصلا خنده‌داره.